نصرانی‌ها در شهر پشاور پاکستان در کلیسای اولیاءهای مقدس جمع آمدند و خاطره قربانیان حمله‌های یک سال پیش در این کلیسا را گرامی داشتند. سال گذشته 2 مرگ طلب سنی مذهب خود را در داخل کلیسا ترکاندند و 100 نفر را کشتند. این حمله خونبارترین حمله به نصرانی‌های پاکستان به حساب می‌رود. در عراق رزمندگان پیشمرگه کرد در اطراف شهر زومر که در تصرف جنگجویان دولت اسلامی است کمین گرفتند. نیروهای پیشمرگه کرد روز 21 سپتامبر گفتند از 3 طرف در شهر زومر به پیشروی نائل شدند. در این منطقه میان جنگجویان دولت اسلامی و نیروهای پیشمرگه جنگ‌های شدید ادامه داشت. هواپیماهای آمریکا و فرانسه با حمله به موضع‌های جنگجویان به نیروهای کرد هم کمک می‌کنند. در دیگر گوشه عراق در ولایت دوحاک ساکنان یک روستای عمدتاً ارمنی نشین ولایت برای مقاومت با جنگجویان دولت اسلامی گروه‌های مسلح تشکیل کردند. روستای هاوریس که در ولایت مختار کردستان عراق جایگیر است. ارمنی‌ها سال 1915 از دست نیروهای ترکان عثمانی فرار کرده و در این روستا پناه بردند. در شهر بلگراد سربستان فعالان حقوق همجنسگرایان هفته افتخار اقلیت‌های جنسی را شروع کردند. این چاره‌بینی آمادگی به راهپیمایی همجنسگرایان در بلگراد است که قرار است روز 28 سپتامبر برگزار شود. بعد حمله نیروهای راستگرا به راهپیمایی همجنسگرایان در بلگراد در سال 2010 در این شهر دیگر چنین چاره‌بینی برگزار نشده است. پلیس بلگراد گفته است که به نشان اعتراض از راهپیمایی کارپرت‌هایی اعلان می‌کند. در الماتا بزرگترین شهر قزاقستان مقامات در روز بین المللی حرکت بدون ماشین قیمت راهگیری نقلیات جمعیتی را 50% ارزان کردند، اما تنها قیمت متروی الماتا پایین برده شد که آن هم فقط یک خط دارد. راهگیری اتوبوس ها که از راهگیری مترو گرانتر است بی تغییر ماند. در جمهوری تاتارستان روسیه نماینده جمهوری برای آزمون ترک ویزیون 2014 را انتخاب کردند که این آزمون روزهای 19 و 21 نوامبر در شهر قزان برگزار می شود. ایدر سلیمان سراینده اپرا و هنرپیشه تاتار فرهنگ مردم وطنش را در آزمون ترک ویزیون معرفی می کند. در این آزمون سرایندگان کشورهای ترک زبان شرکت می ورزند.